سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. من حسام هستم و توی این ویدیو قراره به یکی از جدیدترین میانرده‌های سامسونگ بپردازیم، گوشی گلکسی A33 که در ادامه A32 معرفی شده و یه سری تفاوت‌هایی رو با هم داشتن. A32 معروف، چرا معروف؟ چون که سامسونگ اومد یه جورایی کانسپت گوشی پرچمدار امسالش رو، یعنی S22 اولترا رو از A32 الهام گرفت یا حداقل تستش کرد. به خاطر این اون بک پنلش خیلی معروف شد، ولی خب کلا یه سری تغییرات ظاهری و سخت افزاری داشته نسبت به اون گوشی که قراره توی این ویدیو بهتون توضیح بدم. قیمتش هم نزدیک 8 میلیون تومنه و خب این گوشی 2 ماه پیش معرفی شده. این موضوع رو باید در نظر بگیرید. توی همین بازه قیمتی چند تا انتخاب دیگه هم دارید. یکی گوشی ردمی نوت 11 یا همون پوکو X4 که قبلا بررسیش کردم، دیدید که چقدر از نظر سخت افزاری به هم شباهت دارن، یا گوشی ریلمی جی تی مستر 5G که اونم بسیار گوشی خوبیه. و دوباره از برند سامسونگ میتونید برید سراغ گوشی گلکسی A52 که آخر ویدیو بهتون میگم که به نظر من کدوم یکی از این دوتا میتونن انتخاب بهتری باشن. خب از طراحی گلکسی A33 شروع میکنم که یه جورایی شبیه به گوشی A52 و A72 سال پیشه. حداقل این ماژول دوربینش با ادویه گوشی اوپو، یعنی اون حالت خمیده‌ای که این ماژول دوربین به خودش گرفته، خیلی شبیه گوشی اوپو. به نظر من واقعا دیزاین جذابی داره. توی خود سایت سامسونگ اسم این گوشی آسم پیچه یا همون رنگ هلو، یه چیزی میان نارنجی و صورتی که حالا به نظر من واقعا رنگ قشنگه. 3 تا انتخاب دیگه هم دارید که میتونید برید و یکی از اونها رو خریداری بکنید. خیلی گوشی خوش دستیه. پنل پشتیش از جنس پلاستیک، اثر انگشت روش باقی نمیمونه، ولی میتونست یه حس با کیفیت تری رو منتقل بکنه که این اتفاق نمیفته. اگر از گارد یا محافظ استفاده میکنید که خب این مسئله اصلا براتون مهم نیست. خوشبختانه گواهینامه IP داره، یعنی تا حدی در مقابل گرد و غبار آب مقاومت داره این گوشی. و خب باید بهتون بگم که برخلاف گوشی A32 5G پارسال که سنسور اثر انگشت روی پاور باتن قرار گرفته بود، این گوشی سنسور اثر انگشتش زیر صفحه نمایش رو به صورت اپتیکاله، ولی خب سرعت قابل قبولی رو بهتون ارائه میده. جک هدفون از توی این گوشی حذف شده، ولی اتفاق مثبتی که در مورد این گوشی افتاده اینه که یه اسپیکر استریو خیلی خوب و با کیفیت داره که کاملا لذت بخش میکنه شنیدن موسیقی یا حتی تماشای ویدیو. نکته که وجود داره اینه که این گوشی یعنی گلکسی A33 از شارژر 25 واتی پشتیبانی میکنه امسال، برخلاف پارسال. و متاسفانه دیگه شارژر توی جعبه وجود نداره. چه طرفدار محیط زیست باشید چه نه، باید با این واقعیت کنار بیایید و یا از شارژرهای قبلی که دارید استفاده بکنید یا به صورت جداگونه برید و از این شارژر 25 واتی استفاده کنید که خب میگم نسبت به پارسال میتونید با سرعت بالاتر این باتری 5000 میلی آمپر ساعتی این گوشی رو شارژ بکنید که واقعا ظرفیت بالایی داره و بیشتر از یه روز میتونید به راحتی روش حساب باز بکنید. میرم سراغ عملکرد این گوشی که به نظر من نسبت به پارسال واقعا یه جهش سخت افزاری رو توی این گوشی شاهد بودیم. اومده از یه چیپست خیلی خوب استفاده کرده سامسونگ، اگزینوس 1280 که یه چیپست 5 نانومتریه و واقعا سرعت بالاتر رو میتونید توش حس بکنید و خیلی این موضوع مثبتیه. این اتفاقی توی این گوشی افتاده. با 6 یا 8 گیگابایت رم هم میتونید این گوشی رو تهیه بکنید که نسبت به پارسال که برای بیس مدل یا مدل اولیه‌اش 4 گیگابایت رم داشتیم، این هم بازی پیشرفت محسوب میشه. البته اون تکنولوژی رم پلاس رو هم در نظر بگیرید که میاد کمک میکنه به این ماجرا و دیگه مولتی تاسکینگ رو به راحتی میتونید توش داشته باشید. اگر میخواید خیلی حرفه‌ای باش بازی بکنید، پیشنهاد من گوشی‌های دیگه‌ایه مثل گوشی پوکو F3 که چیپست اگزینوس 870 رو داره و برای کسایی که خیلی حرفه‌ای میخوان بازی بکنن میتونه خیلی انتخاب بهتری باشه. توی همین بازه قیمتی هم هست. ولی اگر نه خیلی براتون این موضوع اهمیت خاصی نداره، واقعا از نظر عملکردی باید بگم که گوشی گلکسی A33 خیالتون رو راحت میکنه. انتخاباتون برای فضای ذخیره‌سازی A33 128 تا 256 گیگابایت. البته این درگاهی که این پایین قرار گرفته و 2 تا سیم کارت میتونید اونجا قرار بدید، میتونید به جای یکی از اون سیم کارت‌ها یه دونه مموری میکرو SD قرار بدید و ظرفیتش رو افزایش بدید. با اندروید 12 و وان یو آی 4.1 عرضه میشه و سامسونگ قول داده که تا 4 سال این گوشی رو آپدیت بکنه. واقعا فوق العاده است. گوشی‌های خود گوگل یعنی گوگل پیکسل 4 سال آپدیت نمیگیرن و فکر می‌کنم که تا 3 سال آپدیت میشن و این نشون میده که واقعا با گوشی طرفیم که تا چند سال خیالتون راحت میکنه و نیاز نخواهید داشت که گوشیتون رو سویچ بکنید برای اینکه به روز و آپدیت بمونید.
بپردازیم به صفحه نمایش گوشی گلکسی A33. واقعا سامسونگ توی ساختن صفحه نمایش یه مینیمم کوالیتی رو داره و تقریبا همه گوشیاش صفحه نمایش‌های خوبی دارن که گوشی گلکسی A33 از این قاعده مستثنا نیست که صفحه نمایش امولد داره که 90 هرتزیه، واقعا رفرش ریت بالایی داره، خیلی نرم و روونه، نه مثل 120 هرتزی، ولی مطمئنم که به سختی میتونید تفاوت اون دوتا رو تشخیص بدید. تا 800 نیت روشنایی اون افزایش پیدا میکنه تو این محیطایی که نور خورشید وجود داره، مشکلی رو از این بابت نخواهید داشت. و سایز اون که 6.4 اینچ و به نظر من خیلی خوش دسته. برای کسایی که دنبال یه گوشی خیلی بزرگ نیستن واقعا میتونه یه گزینه خیلی خوب باشه. خب درباره دوربینای گوشی A33 باید بهتون بگم که همونطوری که میدونید سامسونگ توی اکثر گوشیاش یه تجربه استانداردی از عکاسی رو ارائه میکنه. اینجا همون فرمیه، یعنی واقعا دوربین اصلی 48 مگاپیکسلی عکسای خیلی خوبی رو میتونه ثبت بکنه توی شرایط نوری متفاوت. OIS داره و این کمک میکنه که هم بتونید موقع تصویربرداری تصاویر نرم و روونی رو باهاش ثبت بکنید، هم توی عکاسی عکسای شارپ تری رو بهتون میده، مخصوصا جایی که نور یه مقدار کمه و مجبوره که شاتر اسپیدو بیاره پایینتر، کمک میکنه این موضوع. دوربین بعدیش یه دوربین اولترا واید 8 مگاپیکسلی، یه مقدار اعوجاج توش بولد، قشنگ میتونید مشاهده بکنید، ولی خب از نظر رنگی با دوربین اصلی خیلی متفاوت نیست و اینم باز یه نکته مثبتی در مورد این گوشی. یه دوربین 5 مگاپیکسلی تشخیص عمق داره که واقعا عملکرد خوبی داره و اون سابجکت سپریشن یا اون محو کردن بک‌گراند سوژه رو به خوبی انجام میده. من توی چند تا عکس تستش کردم، مثلا یه برگی رو که میخواستم بک‌گراندش رو محو کنه به درستی این کار رو انجام میداد. و البته دوربین آخر که دوربین ماکرو 5 مگاپیکسلیه و من عکسش رو دوست داشتم، یعنی جزو دوربینای ماکرویه که اون کیفیتی که بهتون میده نسبتا قابل قبوله. و خب یه دوربین سلفی 13 مگاپیکسلی که کارتون را میندازه و اونم کیفیت قابل قبولی داره به نظر من. خب میرسم به سوالاتی که در مورد گوشی گلکسی A33 وجود داره و سعی میکنم به اونو جواب بدم. سوال اول اینه که به نظرت این گوشی چقدر دوام میاره و چند سال میتونیم باش کار بکنیم؟ به نظر من همون 4 سالی که سامسونگ قول داده اونو آپدیت بکنه که خب رو شاخشه، 4 سال رو در نظر بگیرید، حتی بیشتر از اون، 1 سال بیشتر از اون، نزدیک 5 سال به نظرم میتونید از این گوشی استفاده بکنید و بعد از اون دیگه باتریش بعید میدونم بتونه باهاتون همراهی بکنه. سوال دوم اینه که به نظرت این گوشی بهتره یا گوشی می 11 لایت که خب به نظر من A33 واقعا انتخاب بهتریه بدون که اصلا بخواید بهش فکر بکنید. و سوال آخر اینه که بین A33 و A52 سال پیش کدومی که میتونه انتخاب بهتری باشه؟ واقعا خیلی سوال سختیه، ولی خب دو تا اتفاق مثبت در مورد گوشی A33 افتاده نسبت به سال پیش. یکی این که چیپست خیلی بهتری نسبت به گوشی A52 داره، اینو باید در نظر بگیرید. خب اتفاق دوم این که ظرفیت باتریش افزایش پیدا کرده، 5000 میلی آمپر ساعت نسبت به 4500 میلی آمپر ساعت گوشی A52 که همین دوتا عامل به اضافه دیزاین که به نظر من دیزاینش هم زیباتر نسبت به گوشی A52 فکر میکنم که این گوشی انتخاب بهتری باشه. اما اگر الان گوشی A52 رو دارید و میخواید آپگرید بکنید، فکر نمیکنم که خیلی عاقلانه باشه این کار که بخواید برید گوشی گلکسی A33 رو بگیرید. خب باید بهتون بگم که من واقعا از گوشی گلکسی A33 خوشم اومد به خاطر تمام قابلیتایی که بهش اضافه شده و سامسونگ یه جورایی اون مواردی که توی گوشی A32 رو اصلاح کرده. مثلا دوربین با OIS داریم یا میتونید با سرعت بالاتر این گوشی رو شارژ بکنید، چیپست خیلی بهتری توی اون قرار گرفته، یا حتی گواهینامه IP که اون رو یه مقدار مقاوم‌تر میکنه. اما نقاط مثبتیه که در مورد این گوشی اتفاق افتاده و نقاط منفیش هم دو تا مورده. یکی اینکه شارژر از توی جعبه حذف شده و البته جک 3.5 میلیمتری هدفون که برای بعضی ممکنه مهم باشه، ولی در کل من این گوشی رو پیشنهاد میکنم. به نظرم واقعا گوشی خوبیه، خیلی سرعت بالایی داره و میتونه تجربه کاربری لذت بخشی رو به همراه داشته باشه. خیلی ممنونم که این ویدیو رو تا انتها تماشا کردید. بهم بگید که نظر شما در مورد گوشی گلکسی A33 چیه. اگر این ویدیو رو از طریق پلتفرم یوتیوب تماشا میکنید، حتما این کانال رو سابسکرایب بکنید، اون زنگوله کنارش رو هم بزنید. یادتون باشه که توی کانال یوتیوب ما میتونید ویدیو رو با کیفیت 4K تماشا بکنید. خیلی ممنونم که نظر میدید، کامنت میذارید و امیدوارم که این اتفاق یه روند ادامه دار باشه. مرسی.